همینقدر ازت متنفرم، اونقدر ازت متنفرم که حد نداره، اونقدر ازت متنفرم که نمیدونم باهات چی کار کنم. رحیم، اگه ترسم از خدا و قاتل شدن نبود خیلی وقت پیش کشته بودمت. من برای برادر و زن برادرم آرامش میخوام، وگرنه کسی که زندگیمونو جهنم کرده بود و میکشتم، حتما میکشتم. رحیم جانان کجاست؟ رحیم جانان کجاست؟ جانان کجاست؟ پرسیدم جانان کجاست؟ من باهاش حرف میزنم. اسکندر صبر کن.